أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نمازداران محترم، برادران اهل اسلام، پیش از آغاز صحبت از خداوند عزوجل دعا میکنیم که این همه قدم هایی که به سوی خانه اش آمدید و بعد از طهارت کردن، وضو گرفتن، حدیث رسول اکرم صلی الله علیه و سلم هست که هر کی طهارت میکند، طهارت کامل یعنی با پررگی طهارت میکند و به سوی جای نماز میرود و سوی مسجد میرود، در هر قدمی که تا اون جای نماز میرود خداوند گناهان او را میبخشد. گناهان صغیره او به طریق همین قدم زنان و همین عملی طهارتش گناهانش بخشیده می شود و در برابر گناهاش بخشیدن شدن خداوند عزوجل اجر و پاداش را در نامه اعمالش کتابت می فرماید. در روز قیامت هم رسول اکرم صلی الله علیه و سلم امتانش را از چهره طهارت امتاش می شناسند. این فضیلت خیر و بلندی هست که ما و شما الحمدلله این نعمت ها را نصیب گردیده ایم و با فضل و کرم پروردگار عزوجل. و امروز کمی هم باشد در فضیلت ماه مبارک رمضان و این ماه خیر و ماه نجات یافتن از عذاب جهنم و نجات یافتن از آتش جهنم، این ماه را خداوند برای ما و شما نصیب روزی گردانید و البته ما و شما باید به قدر این ماه و از این ماه فرصت های زیادی را به دست بیاریم، زیرا این ماهی هست که انسان را گناهایی که در دیگر ماهها کرده بود به سبب روزه‌دار بودنش خداوند او را گناهاش میبخشد. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. خداوند عزوجل را نگاه کنه که با ما و شما بندگانش چی ندای زیبایی میکند، چی ندایی که مهربانه میگوید که ای بندگانی من، ای کسانی که اهل ایمان هستید، کتب علیکم الصیام، ماه رمضان برای شما فرض گردیده است. هر کسی که ماه رمضان با او اعلان شد روزه را چی در گردنش فرض هست، مگر اونهایی که عذر دارند مثل بیمار و مسافر، وگرنه اونهایی که سالم هستند بالای سر اونها چی است؟ روزه گرفتن فرض هست. مسافر هم اگر در سفرش هیچ رنج و مشقتی نباشد بهتر است که روزه بگیرد. یا اینکه بیماری که سختی بیماری بالای سرش آمده است، بعد از صحت شدنش در گردنش قرض ماه رمضان هست. خداوند عزوجل چنان تأکید کرده است که ای بندگان من، ای کسانی که ایمان آورده اید، برای شما این ماه مبارک رمضان فرض هست، همچنانی که کتب علی الذین من قبلکم، با امتهای پیشین هم این روزه فرض گردیده بود. حالا پیش از ما و شما دیگر امتها هم این رمضان فرض بود، روزه می گرفتند. نتیجه روزه در چی هست؟ چه حکمت دارد؟ از دوام آیت معلوم می شود که خداوند عزوجل می فرماید لعلکم تتقون، شاید که شما چی شوید؟ رستگار، انسان موفق، انسان بهترین، انسان پرهیزگار. رمضان ما و شما را خدا ترس میکند، رمضان ما و شما را انسانی پرهیزگار میکند، چنانی که خداوند عزوجل با ما و شما ندا کرده ایستاده است که لعلکم تتقون، شاید که شما پرهیزگار شوید. رسول اکرم پیغمبر نازنین چنین یک سخن زیبایی گفتند در فضیلت ماه رمضان که من صام رمضانا ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. هر کسی که ماه رمضان را با نیت اخلاص روزه میگیرد خداوند گناهان گذشته او را عفو میکند، میبخشد. حالا که 11 ماه ما چه خطاگی ها را به دست آورده ایم، به سبب ماه مبارک رمضان گناهان ما و شما بخشیده می شود. این نعمت الهی هست. دوستان عزیز، میخواستم در ماه مبارک رمضان صحبت کنم
و فرق ماه مبارک رمضان از دیگر ماه‌ها، از دیگر 11 ماه دیگر چی فرقیت دارد؟ حالا که فرقیت اول این است که ماه مبارک رمضان یعنی عبادت رمضان یک عبادت پنهانی هست. هر انسانی که از صبح صادق نیت میکند، حالا که پیش از بامداد چند دقیقه نیت میکند، این نیتش پنهانی هست، بجز یک سری هست که خود بنده و خداوند میداند. حالا دیگر عبادت ها آشکار هست، چنانی که نماز میخوانیم، تلاوت قرآن میکنیم، صدقه میکنیم، اینها عبادت های آشکار هست. اما روزه یک عبادت پنهانی هست. در این یک ماهی که بنده روزه میگیرد عبادتش پنهانی هست، نیتی که میکند پنهانی هست. زیرا پیغمبر نازنین صلی الله علیه و سلم در حدیث قدسی میفرماید، قال عز وجل، خداوند میفرماید الصوم لی و انا اجزی به، روزه از آن من هست و من اجر و پاداش روزه را میدهم. یعنی اگرچه ما گفته ایستادیم که روزه یک عبادت پنهانی هست و اجر و پاداشش را مخصوص پروردگار این پنهانی هست که خداوند خودش در روز قیامت میدهد. نفر چند مبلغ خیر کرد، مبلغی که در رمضان اگر یک سومی که انسان خیر میکند، یک سومانی او به 70 و به 700 ضرب زده می شود. یعنی به 700 ضرب زده می شود. 70 ثواب، 70 سوم داده است. وقتی که در نامه اعمالش نگاه میکند که این قدر ثواب بیشتر، از طرف پروردگار به خاطر روزه‌دار بودنش خداوند اجر بزرگ برایش میدهد. حالا انسانی که مخصوص در ماه مبارک رمضان چه خیری میکند، چه عملی نیکی میکند، چه خوبی میکند، اجر و پاداشش مخصوص از طرف پروردگار هست، چنانی که حدیث قدسی او را بیان کرده ایستاده است. الصوم لی و انا اجزی به، روزه از آن من هست و اجر و پاداش روزه را من میدهم. فرقیت رمضان از دیگر ماه‌ها، یعنی اجر و پاداش روزه از دیگر ماه‌ها اجرش زیادتر هست، چنانی که الان بیان کردیم. یک خرمایی که برای یک روزه‌دار روزه‌اش را میکشاید، یک خرما به 70 خرما برابر گویا خیر کرده، اون را به 700 ثوابش را ضرب میکنه. اون نزد پروردگار هست. من فطر صائما فکان له اجر فاعله. یعنی پیغمبر نازنین صلی الله علیه و سلم میگه که یک روزه‌دار را کسی افطار میدهد، ثوابی که اون روزه‌دار از صبح تا شام ثواب میگیرد، ثواب او را در نامه اعمال افطار میکردگی میدهد خداوند، و از روزه‌دار هیچ ثوابش کم نمیشود. این فضیلت را نگاه کنید. و دیگر فرقیت ماه رمضان از دیگر ماه‌ها این است که در جنت یعنی بهشت دری هست که به نام روزه‌دارها هست. در بهشت دری هست به نام روزه‌دارها، بجز روزه‌دارها دیگر هیچ کس نمی‌دراید. اینا در حدیث ها باب الریان میگن، در ریان و مخصوص برای روزه‌دارها هست. حالا که در دیگر ماه این فضیلت نیست، همین ماه رمضان ده هست که خداوند عزوجل در بهشت در را به نام باب الریان برای بندگان نصیب میکنه. و دیگر فضیلت هایش این است که از دیگر ماه ها که درهای دوزخ جهنم بسته میشوند در این ماه، و شیطان ها و شیطان های جنی همگی با زنجیرها بسته می شود و خداوند درهای آسمان و درهای بهشت را گشاده میکند. از این بیشتر ثواب و فضیلت آیا ما جستجو کرده میتوانیم؟ چقدر ماه زیبا هست. و در ماه مبارک رمضان یک شب هست که از 1000 شبها افضلیت دارد. شب قدر هست. حالا که در دهه اخیر ما اون شب را به دست میاریم، اگر خداوند صحت و سالم ما را نگاه داشته باشه. در ماه مبارک رمضان شب هست که خداوند عزوجل در قرآن میفرماید لیلة القدر خیر من 1000 شهر. شب قدر از 1000 ماه بهتر و خوبتر هست. گویا که 1000 ماه تو در این شب چه عبادت کردی، نیکی کردی. خداوند عزوجل همه ما و شما را توفیق بندگی و ایمان کامل. الله رب العزت این همه عبادت ها و طاعت و این ختم کلام ربانی را از ما و شما قبول بگرداند. و الله مهربان قاریای ما را عمر دراز و برکت در علمشان و در حفظ قرآنشان برکت عطا بفرماید. و خدای عزیز و کریم
هر کی در ماه مبارک رمضان با نیت اخلاص روزه گرفته است، الله مهربان او اجر و پاداشی که در حدیث ها آمده است برایشان نصیب روزی بگرداند. و صلی الله علی خیر خلق محمد و علی آله و صحبه اجمعین برحمتک.